مهمی که همیشه شما روش کار کردین، تحقیق کردین و الان اون سنتری که دارین روی اون دارین کار میکنین، در حقیقت مبحث جالب تعادل داشتن و بالانس داشتنه. و مثل اینکه مثلا تمام زندگی ماها مثل یک الاکلنگی هی از یک طرف به یک طرف میریم. شرایطمون جوریه که من مادرم خدا بیامرزتش همیشه باهاش شوخی میکردیم، میگفتم اول یه چیزی میخورد میگفت سردیم کرد، حالا یه چیزی بخورم گرمی میکنه، بعد یه چیزی میخورد گرمیش میکرد، بعد میخواست سردیش کنه. حالا ما این کار رو تو غذا انجام میدیم، توی رفتارها انجام میدیم، توی خیلی از حتی افکارمون انجام میدیم که از یک اوجی به یک اوج دیگه میریم. و مقدار زمانی که در حقیقت در اون فضای تعادل زندگی هستیم خیلی زمان کمیه، حالت طبیعی، مگر اینی که روی این مسئله کار بکنیم و این زمان تعادلمون رو بیشتر و بیشتر بکنیم. و این که اصلا چرا قراره این کار رو بکنیم؟ خب همینجور که به زیبایی شروع کردین، مسئله تعادل یک مسئله خیلی مهمی است در تمام موارد زندگی ما. اگه از نظر فیزیکی یا بدنیمون بخوایم حساب بکنیم، باید یک تعادلی رو در حال ایستادن نشستن داشته باشیم، اگر نه نمیتونیم راحت به کار زندگیمون برسیم. اگر بخوایم از نظر فکری راجبش نگاه بکنیم، باید یک تعادل فکری یا ذهنی رو داشته باشیم که فکرمون بتونه در یک مسیر مشخصی راه رو جلو ببره و ما رو به هدفمون برسونه. از نظر احساسی اگه بخوایم صحبت بکنیم، از نظر احساسی هم ما باید به یک تعادلی برسیم که نه عکس العملی باشیم و نه به طور بسته و یا منجمد بتونیم با مسائل روبرو بشیم. اگه بخوایم به مسائل دیگه زندگی تک تک نگاه بکنیم، در هر کدوم شما باید یک حالت اپتیموم پرفورمنس یا یک نهایت اسمش رو نمیتونیم بذاریم، یک درجه ای از والا بودن رو باید داشته باشیم تا بتونیم اون مسئله جلو بریم. ولی مشکلی که برای همه ما پیش میاد اینه که آیا این جای به خصوص کجا هست، چقدرش زیادی میشه، چقدرش کم میشه. و پیدا کردن اون برای هر شخصی شاید متفاوت باشه، ولی هممون لازم داریم که بتونیم این نمودار رو دنبال بکنیم و در یک نقطه از این نمودار خودمون رو پیدا بکنیم که در این لحظه، در این موقع زمانی و فعلی ما بتونیم اون بهترین پرفورمنس یا بهترین نتیجه گیری یا راندمان خودمون رو داشته باشیم. یکی از مهمترین موارد تعادل، من فکر میکنم تعادل روحی و تعادل احساسیه. ایرانیان میدونین که شناخته شدن برای اشخاصی که بیشترین مقدار عصبانیت و خشم رو در دنیا دارن. نه من این نمیدونستم. بله این در تمام وقتی که سروی گرفتن و نگاه کردن به ممالک مختلف، ایرانی ها بالاترین رده خشم رو داشتن، بالا رده افسردگی رو خانوم هاشون داشتن، زنان دارن ولی بالاتر کلن فضای خشم به نظر میاد خیلی زیاده. ولی کلن هم گروهی هستیم که خیلی زیاد احساسات برامون مطرحه و در حقیقت احساساتمون رو خیلی زیاد راجبش صحبت میکنیم و جلوه میدیم. در کلام ممکنه نباشه، در کلام وقتی که راجب احساسات میخوایم صحبت کنیم خیلی موقع تو تشبیهات داریم احساسات رو استفاده میکنیم، ولی تجربه احساس در فضای خیلی خیلی شدید و بعد ابراز احساسات به حالت خیلی شدید، کلن مخصوصا احساساتی مثل خشم، مثل درد، مثل غم، تشویش و استراب و حتی خوشی، شوخی کردن، اینه که حتی در بالاترین دردها هم ما تفنن و جوک و شوخیمون رو استفاده میکنیم برای اینکه بتونیم دردها رو یک کمی رها بکنیم وجود داره. در نتیجه این تعادلی که احتیاج روی احساسی بودنمون به نظر میاد که مخصوصا برای فرهنگ ما خیلی خیلی مهمه و این یک تمرینه، یک تمرینیه که خیلی موقع‌ها خیلی جالب و خوبه که اگه بچه‌ها یاد بگیرن و بزرگ بشن، ولی حتی اگر از بچگی ما اینو یاد نگرفتیم حداقل در بزرگیمون بتونیم این تعادل احساسی و روحی رو یاد بگیریم. ببینید کاملا این چیزی که گفتین صدق میکنه در مورد فرهنگ ما، تا یه چیزی که پایه‌ای‌تر هست و زیر این قضیه قرار داره
شاید بتونیم بگیم برعکس احساسی بودن ماست. یعنی در فرهنگ ما که یک فرهنگ قبیله‌ای یا ترایبال هست، ما یاد گرفتیم که در وابستگی به همدیگه یا در مجموعه زندگی بکنیم و به دلیل این نوع زندگی یاد نگرفتیم که احساسات خودمون رو که شاید بشه تفکیکش کرد، چون ما لغت احساسات یا فیلینگز رو رندملی یا به طور کلی برای سه تا موضوع مختلف استفاده می‌کنیم. هم داریم برای سنسیشن یا اون احساس فیزیکی خودمون، حس پنجگانمون استفاده میکنیم که اون یه لغت دیگه داره، ولی باز ما تو فارسی یا حتی تو انگلیسی لغت حس رو من حس گرما میکنم یا حس درد میکنم. اون احساس بدنیمون رو ما جزء احساسات میذاریم. یکی دیگه هست ایموشن. ایموشن در واقع اون عکس العملی است که این احساساتی که مجموع میشن و دارن به ما به وجود میارن و حالا ما در مقابل اونا از نظر فیزیکی و از نظر احساسی، به دلیل اینکه اگه بگیم راجع به خشم و عصبانیت بخوام صحبت بکنیم، خشم به عنوان یک ایموشن ما میتونیم در نظرش بگیریم، یعنی در واقع یک عکس العملی رو داره. وقتی که ما خشمگین هستیم، مشت ما محکم میشه یا آرواره هامون سفت میشه یا چستمون تایت میشه، سینمون تایت میشه، بسته میشه، یه سری فعل و انفعالات فیزیکی اتفاق میفته. ولی از نظر روحی روانی زیربنای اینها، فرض کنید اگر ما احساس رد شدن بکنیم، یعنی کسی دست رد به سینه ما گذاشته باشه، میتونه ما رو خشمگین بکنه. اگر یه کسی ما رو قبول نداشته باشه، اگر یه کسی ما رو کوچیکمون بکنه، تمام اینا میتونه، خیلی چیزای مختلف میتونه جمع بشه و اینا مجموعه این احساسات با هم دیگه که میان با اون مسئله فیزیکی، اون عکس العمل رو درست میکنن. و اون وقتی که ما داریم راجع به اون عکس العمل به عنوان احساس صحبت میکنیم، که در واقع خیلی از ماها اون عکس العملی هستیم و همونجوری که فرمودید اینو ما قشنگ هی داریم نشونش میدیم در جای مختلف. متاسفانه اون چیزی که سازنده اینا هست که اون فیلینگ یا اون تک حسی باشه که ما باش روبرو هستیم، ما اصلا براش لغت نداریم. در فرهنگ ما نه تنها بهش به اون اهمیت ندادن، بلکه پسش هم زدن. یعنی اگر فرض کنی یه فرزندی اومد و به پدر یا مادرش گفت که من میترسم، این پدر و مادر به خاطر نوع فرهنگ نمیگفتن که عزیز من میتونی راجع به ترس صحبت کنی، متاسفم که میترسی. برعکس بهش گفتن که ترس نداره، تو باید شجاع باشی، خجالت بکش. نوع احساساتی که ما باید باش برخورد میکردیم و از خودمون ابراز میکردیم، اینا بسته شده و درون ما فرو رفته. پس ما احساس، اون احساس لغوی رو به صورتی که بتونیم راجبش صحبت بکنیم، حال خودمون رو در یک مشاوره یا مکالمه ای بتونیم بیان بکنیم، و اون یادگیری رو متاسفانه ما نداریم و اونجاست که ما از نظر روانی به خیلی اشکالا برمیخوریم، چون که تو ارتباطات این نحوه برقراری ارتباطات سالم نمیتونه باشه. تجربه من با فرهنگ خودمون، و خب همونطور که شما سالیان زیاده که دارین کار میکنیم، مثلا تو 27 ساله که من مخصوصا با ایرانی ها خیلی کار کردم، یه تفاوتی هست بین حالا فرهنگ ما و یه فرهنگ‌های دیگه. یکی از تفاوت‌ها به نظر من اینه که ماها احساسمون رو تجربه می‌کنیم و بدون فضای کلام طوری در کنار کلاممون اون رو پخش می‌کنیم. مثلا نمیایم بگیم که رک بگیم من عصبانیم، همین جوری که داریم فکرهامون رو میگیم، ولی لحن و حالت بدن، طریقی که دشنام میگیم، طریقی که کلمات رو در کنار هم میذاریم، در کنارش میخوایم بگیم که من عصبانی هستم. در نتیجه همونطور که شما فرمودین، هیچ کس با خود احساسات مستقیم روبرو نمیشه، چون دائم در حال خفه کردن احساسات هستیم، انگار در کلاممون و روبرو شدن باهاش وجود نداره. این جوری که خودش رو نگه می‌داره، از ابعاد مختلف داره خودش رو پخش می‌کنه بیرون. برای خب خیلی حالت احساس ناتوانی و ضعفشون تو حالت گریه کردنشون، تو حالت غش کردنشون، تو حالت عکس العمل‌هایی که برای خودش به وجود میاد، از اون طرف توی خشم، توی جیغ زدن، فریاد زدن و و و اون خودش رو نشون میده. خب ولی بعد اتفاقی که میفته اینه که انقدر این حالت زیاد و تشدید داره که تمام آدمایی که اطراف هستن اون وقت در صدد خاموش کردنشن. نه عصبانی نشون، نه داد نزن، نه گریه نکن، نه ترس، نه این کارو نکن. این و میبینیم که باز این پیامی که شما حق نداری احساس داشته باشی، و بعد
اگزاجوره این احساس ها یک جورهایی داره خودش رو نشون میده و در کنار همینه داره اتفاق میفته. پس در نتیجه وقتی که ما نگاه نمی کنیم به خود اون احساسات، خب اون تعادل به وجود نمیاد. وقتی که در سطح جامعه این مکررن انجام در فامیل اتفاق میفته، در بین همسر و در خانوادهشون، در چه میدونم کل جامعه داره اتفاق میفته، بعد توی اون فضا میبینیم که این رگولیت نکردن احساسات همین طور داره ارتباط ها رو به هم میزنه، عذاب میده و چی میگن صلح درونی اون شخص رو، آرامش درونی اشخاص رو و آرامشی رو که در کنار ارتباطات میتونه به وجود بیاد رو مکررن داره به هم میریزه. دقیقا همینطوره. حالا پس شاید دوتاییمون داریم فکر کنم بر اساس یک پایه صحبت میکنیم، فقط شاید لغتامون یه مقداری متفاوت باشه. عکس العمل رو که من ذکر کردم به عنوان یک مجموعه کلی از همین نحوه برخوردهای ما با احساسات اگه در نظر بگیریم، پس میتونیم در نظر بگیریم که ماها به صورت عکس العملی رفتار میکنیم، حالا چه با نحوه گفتنمونه، با تون صدامونه، یا حرکت دستمونه، یا رول کردن چشمامونه، یا لغتایی که استفاده میکنیم. ولی دلیل اصلیش اینه که ما اون شناخت رو در مورد احساسات خودمون واقعا نداریم. یعنی نمیتونیم بیایم اسم روش بذاریم که بخوام بگیم من الان از این چیزی که شما گفتی احساس میکنم که کوچیک شدم، یا احساس میکنم که دلگیر شدم، یا احساس میکنم که دل چرکین شدم. وقتی هم میگیم عصبانی هستی، میگه نه من به هیچ عنوان عصبانی نیستم، برای اینکه باید قاعدتا حتی نباید بشناسه اون رو. دقیقاً. برای همین ما احساسات رو تا حد خیلی زیادی مخفی میکنیم، ولی اونی که ازش میریزه بیرون تراوش میکنه اوناست که درد سر درست میکنه. پس حالا اگه بخوام به مسئله عکس العمل یه دقت بیشتری بکنیم، خب ما به عنوان یک پستاندار، به عنوان یک انسانی که ایواف کرده یا به تکامل رسیده از سلسله به خصوصی تا که به اینجا رسیده، خب اون تا سن 21 سالگی برای یک خانم و تا سن 24 سالگی برای یک آقا، اون قسمت تصمیم گیری مغز ما که بتونه تسلط کاملی رو بر وجود ما داشته باشه هنوز به تکاملش نرسیده، و به همین دلیل است که ما تا این سنین داریم عکس العملی رفتار میکنیم، مطابق اون جوری که به عنوان یک کودک یا به عنوان یک حالا حیوان ایواف شده داریم رفتار میکنیم، به صورت فایت اور فلایت، حمله یا گریز، ما داریم یا با حمله با مسائل روبرو میشیم یا با عقب نشینی و گریختن از مسائل روبرو میشیم. خب اینجا چه اتفاقی میفته؟ خب حالا میرسیم به اون مشکل اصلی ما اونه. ولی چون که وقتی که حمله و گریزمون به جایی نمیرسه و در یک جایی گیر میافتیم و اونجا دیگه نه راه فراری داریم نه راه پس و پیشی داریم، اونجاست که با این موضوعا در یک قفلی قرار میگیریم و تو اون قفله همونجوری که فرمودید فریز، اون قفله میشه پایه نحوه برخورد ما در آینده با مسائلمون، یا اون نحوهی که عکس العمل نشون میدیم. در واقع اینا یک در دوران کودکی یک فوایدی هم داره، برای اینکه ما رو میتونه اون چیزایی که ما یاد گرفتیم که خودمون از اون فریز در بیاریم. فرض کنید من اگر توی یک خونه بزرگ شدم که توی این خونه خیلی دعوا بوده و همیشه زد و خورد بوده و من از این موضوع خیلی ناراحت بودم، ولی نمیتونستم باش کاری بکنم، نمیتونستم با پدر مادرم حمله ای بکنم، نمیتونستم از دستشون فرار بکنم، در نتیجه من باید راه حلی رو پیدا بکنم که بتونم با این موضوع خودم را نجات بدم. حالا من میرم فرض کنیم بچه درس خونی میشم، میرم تمام حواسم رو میذارم دنبال درس و مدرسه و کتاب و نمره خوب گرفتن، به این نحوه برای من کار کرده و من به یک جایی رسیدم که کسی کمتر با من دیگه کاری داره، منم از خودم احساس خوبی میکنم و این برای من کمک میکنه تا سن بالا. ولی آیا واقعا مسائلی که اتفاق افتاده، اون فریزایی که بوده، حل شده، یا یعنی اینکه اونا همون زیر باقی مونده و من هنوز حالا در سن 30 سالگی یا 40 سالگی دارم عکس العملی با مسائل روبرو میشم، ولی که چون حالا باهوش هستم، درس خوندم، به یک جای خودم رسوندم، همه اینا مخفیه. حالا در رابطه با همسرم اون وقتی که خودش نشون میده، در رابطه با فرزندم خودش نشون میده. و کلام وقتی که ماها مستقیم را نگاه نمی کنیم به اینی که چطور
باید حرفمون رو و احساسمون رو بگیم و شاید توی مقدار زیادی فرهنگ ما اصلا مستقیم صحبت کردن پررویه یا مستقیم صحبت کردن درست نیست و در نتیجه در حاشیه حرفایی رو که باید بزنیم رو میزنیم ولی مستقیم حرفامون رو نمیزنیم ولی احساساتمون رو مستقیم داریم ابراز میکنیم با رفتارمون و بعد کاری که میکنیم اتفاق میفته اینه که شنونده و یا اون کسی که داره برش این اتفاق میفته گیج میشه اون هم میره توی فضای عکس العمل خیلی موقع هستش که وقتی که صحبت میکنیم توی خانواده که مثلا همسرها با هم یا خواهر برادرها با هم پدر و مادر با هم با خانواده شوهر یا همسر زن بتونن صحبت بکنن وقتی که درخواست میشه که مثلا صحبت شما میشه مستقیم این جمله رو بگین و درخواست بکنین اغلب اشخاص میگن ما نمیتونیم این زشته ما نمیتونیم این کار بکنیم ولی ده برابر کارهایی رو که قراره که به اون طرف بر بخوره و بی احترامی باشه به طرف رو ماها داریم انجام میدیم ولی اینی که مستقیم بلند شیم بیان بگیم ممکنه این کار رو برای من انجام بدی برای ما بی احترامیه خیلی جالبه که این مسائل در فرهنگ ما یه مقدار تغییر پیدا کرده به اینی که من حرفم رو راحت بتونم بزنم تا اینی که در لفافه کلی بی احترامی بکنم ولی احترام برای من این باشه که فقط جلوی شما حرفی نزنم مستقیم و این فضا باز کاری رو انجام میده که اون تعادل رابطه ها حالا به هم میخوره برای اینکه فضای بیرونی و درونی خیلی متفاوته با هم دیگه و یک حالت دروغی خفایی یک حالتی که دوگانگی خیلی خیلی زیادی اون وقت وجود داره بین اون اتفاقی که داره درون من میفته و بیرون داره میفته خیلی قشنگ فرمودین حالا اگه اینو بخوام به عنوان یک مثال فیزیکالش صحبت بکنیم که مشخص تر بشه راجع به مرز دو تا کشور بیاین صحبت بکنیم اگه ما دو تا کشور رو در نظر بگیم که سر مرز اینا یه خط به خصوصی نباشه یعنی یه موقع بخوایم آدما بیان این ور خط یه موقع برن اون ور خط اینجاست که ما به اشکال برخورد میکنیم برای اینکه قاعده و قانونی وجود نداره اگر ما در مورد باوندریز یا بخوایم حد و حریم و حرمت صحبت بکنیم بازم فرهنگ ما اینجا یه مقداری با گیجی روبرو هست چرا؟ برای اینکه در فرهنگ اصیل قدیم ما با همدیگه همه از یگانگی یکی بودن با همدیگه تشریک مساعی کردن که به زیبایی هم خیلی قشنگه صحبت میکنیم و به صورت قبیله‌ای هم که زندگی کردیم این باعث شده که ما یک رئیس قبیله‌ای رو داشته باشیم رئیس ایری رو داشته باشیم پادشاهی رو داشته باشیم و بتونیم زیر یک سقف با همدیگه این تشریک مساعی رو بکنیم تا بتونیم به جایی که هستیم برسیم بله. خب این قسمت عمومی قضیه است ولی در قسمت خصوصی قضیه هم به دلیل اینکه ما مجبور بودیم احترام کسای دیگر نگه داریم رابطه رو جوری حفظ کنیم که مورد ظلم قرار نگیریم مورد شکنجه قرار نگیریم مورد پاداش قرار بگیریم پس مجبور شدیم که اون حد و حریم و حرمت خودمون رو عقب و جلو خیلی بکنیم یه جاهایی بعد نشون بدیم حالا به عنوان تعارف باشه یا به عنوان چاپلوسی باشه نشون بدیم که ما با شما هیچ مشکلی رو نداریم ما سر جای خودمون هستیم شما هم سر جای خودتون باش و تازه احترام هم بهشون بذاریم تازه بگیم که شما خیلی هم والا هستین عالی هستین پس درون خودمون داره چه اتفاقی درون خودمون داریم برعکس خودمون فرو میریم یعنی در واقع خودمون رو داریم کوچیک میکنیم تحقیر میکنیم و احساس خوشایندی رو در مورد خودمون نمیتونیم داشته باشیم پس حالا میریم اینجا در قسمت داخلی قضیه با مسائل باوندری یا حد و حریم و حرمتی روبرو میشیم که واقعا وجود نداره چون ما اگه فکر کردیم که یکی هستیم خب اونجا وظیفه‌مون هست که خودمون رو در این مورد یکی بدونیم با بزرگترهای و با دور وریامون در موردی هم که ازش خوشحال نیستیم نه. پس اینجا اون دوگانگی که شما فرمودین به وجود میاد از یک طرف ما داریم خودمون رو حفظ میکنیم در مقابل با دیگران از یک طرف خودمون رو داریم ول میدیم یا رها میکنیم خب اون تعادلی که باید به وجود
بیاد رو اگه بخوام اسمش رو من تو انگلیسی بهش میگم assertiveness، اگه بخوام فارسیش رو بگم لغتی که براش پیدا کردم پاینده است. جوری که پاینده باشیم، یعنی با احترام به دیگری و با احترام به خود زندگی بکنیم، اون هدفی است که ما در اون بالانسی یا که داریم صحبت میکنیم یا در اون رفاهی که داریم به عنوان شخصی صحبت میکنیم میتونیم بهش برسیم. وقتی دو نفر به طور پاینده بتونن با هم دیگه رابطه داشته باشن، اونجاست که اون بالانس یا اون توازن رو در روابط هم داره. یکی از اشکالایی که من خیلی زیاد میبینم اشکال اینه که من اگر که در زندگی با شما یک ارتباطی دارم، چه دوستمی، چه همسرمی، چه جزء افراد خانوادم هستی، و اگر کاری که شما میکنی به هر صورت ممکنه یک تأثیری بر روی من بذاره، در نتیجه من به خودم اجازه میدم که کاملا نه تنها در حریم شما بیام، بلکه واسه تون تعیین تکلیف بکنم. و اگر که شما تعیین تکلیف من رو قبول نکنین، تازه به خودم این حق رو میدم که دستتون عصبانی بشم که چرا اون امری رو که من گفتم، ذکر کردم و گفتم چه به دردتون میخوره و باید اینطوری باشه رو شما قبول نکردید، گوش نکردید، و در نتیجه باهاتون قهر میکنم، به من توهین کردین و من باهاتون قهر میکنم و نمیخوام دیگه ببینم. و نه تنها اون کار میکنم، بلکه لشکرکشی میکنم به اینه که تمام کسانی که اطراف منم هستن، چون تو به حرف من گوش ندادی، پس تمام این گروه هم باید بیان توی لشکر من و حق ندارن دیگه با تو رفت آمد بکنن یا باهات حرف بزنن. یا اینی که لشکرکشی میکنم به اینه که تمام کسانی که دور بر من هستن، حرف من رو یک جوری بیان به تو بگن و تحمیل بکنن، بقبولونن، تا جایی که تو بالاخره اون کاری که من میخوام انجام بدی رو انجام بدی. و اون مرزهایی رو که شما میفرمودین، ماها به خاطر فرهنگ قبیله‌ای که داریم کماکان این مرزها رو میشکنیم و شاید که به خودمون اجازه رو میدیم و حتی حق به خودمون میدیم که این مرزها رو بشکنیم. وقتی این مرزها شکسته میشه، اتفاقی که در حقیقت میفته اینه که اون تعادل بین ارتباط خانواده از بین میره، برای اینکه این خانواده دائم یه بعد لشکرکشی بکنه، یه گروهی با یه گروهی هی دوباره اون الله کلنگه یه طرف بره، بعد برای مدتی کار میکنه، برای مدت دوباره اتفاق میفته، دوباره همه برمیگردن یه طرف دیگه. و این مسئله شاید درد روحی و روانی و احساسی کشیدن، یک مسئله‌ایه که دائم دور و ور افراد و فامیل میچرخه و همه و همه آزار میبینن از این مدل رفتار با هم دیگه، ولی شده جزوی از بافت وجودی ارتباطات ماها. کاملا درسته. پس بر این اساس روزی که یک شخص بتونه خودش رو به اصطلاح در مرکز نگه داره و بتونه به عنوان یک اندیویجوال، به عنوان یک فرد، بتونه احترام به خود و احترام دیگران به دیگران رو بتونه تمرین بکنه، اونجاست که این مشکل حل خواهد شد. یعنی تا روزی که توی یک فامیل، توی یک خانواده، افراد این خانواده خودشناسیشون کامل نشده، با خودشون یکی نیستن، میبینیم که در این فامیل ها مشکل ها به وجود خواهد اومد. ولی روزی که تک به تک اینا برای خودشون به اون جایی میرسن که باید با وجود خودشون آشنا باشن و خودشون رو قبول داشته باشن به عنوان یک فرد پاینده، اونجاست که کم کم میبینیم که روابط بهتر میشه، به طرف بهتر میره. چون روزی که من بدونم من کجا هستم، حد و حریم من کجاست و حد و حریم پدر من یا مادر من یا خواهر من یا برادر من کجاست، اونجاست که حالا ما با اون توازن لازم داریم با یه شخص دیگه رابطه برقرار میکنیم و احساساتمون رو میتونیم به راحتی و به زیبایی خرج بکنیم. ولی روزی که ما داریم با اون صورت گروهی یا قبیله‌ای داریم با هم دیگه در ارتباط هستیم یا به هم دیگه عکس العمل نشون میدیم، عکس العمل عکس العمل میاره. بله. اگر شما یه جای اینو جای نتونه وایسونه، اینو به اصطلاح به یک دیواری بخوره که رد نشه، خب همین جوری این تا ابد داره به هم دیگه فشار میاره و این فشارهاست که باعث داد و فریاد و عکس العمل های بیشتر میشه. مخصوصا به اینی که اگر من مقدار کنترل خودم و مرز کنترل خودم رو متوجه بشم، کجاست که من صادقانه کنترل دارم یا ندارم. چون ماها خیلی موقع ها در واقعیت کنترل رو نداریم، یک تأثیری ممکنه بگذاریم، ولی این
ابهام رو داریم در حقیقت در وجود خودمون که میتونم کنترل بکنم و بعد هر کاری انجام میدم که این کنترل رو انجام بدم و وقتی انجام نمیشه به هم برمیخوره. و یا اینی که حتی اگر بتونم کنترل کنم اون شخص رو از ترس از خیلی کارهایی که انجام بدم که اون شخص کاری رو که من میخوام براش انجام بده مثلا تهدید میکنن، افراد خانواده شروع میکنن تهدید کردن هم دیگه، طرد کردن هم دیگه، خب این مسئله ترس به وجود میاره، احترام به وجود نمیاره، عشق هم به وجود نمیاره. وقتی که اون حالت رو به وجود میارن میبینیم که خانواده داره از هم گسسته میشه. برای تعادل دادن صحبتی که شما میکنید، کاری که شما انجام میدید با اون wheel of well-being اینه که قسمت‌های مختلف زندگی رو نگاه میکنین و اینه که چجوری میتونن تو هر قسمتی تعادل خودشون رو در حقیقت به وجود بیارن. میشه مقدار راجبه اون صحبت بکنید؟ با کمال میل. وقتی با راجبه wheel of well-being یا گردونه بهزیستی صحبت بکنیم، چیزیه که فکر میکنم خیلی آسون باشه فهمیدنش، برای اینکه همه ما در زندگی با یه سری مواردی روبرو هستیم که من اینا رو به 8 دسته تقسیم بندی کردم. یکیش مسئله جسمی و بدنی ماست، یکی مسئله فکری و ذهنی ماست، یکی مسئله روحی روانی احساسی ماست که تا الان داشتیم راجع به اینا صحبت میکردیم، مرحله چهارمش مسئله روابطه. حالا روزی که من به عنوان یک شخص از نظر جسمی، فکری و روانی در حال خوب و خوشایندی باشم، بالانس باشم و در ارتباط با دیگران خودم رو قرار بدم، حالا اون رابطه رو من با شخصی برقرار خواهم کرد که اونم یک درجه نسبی از اون به اصطلاح بالانس یا توازن فیزیکی، فکری، احساسی رو داشته باشه. اگر نه کار نمیکنه. اگه من و شما یکیمون فرض کنید از نظر احساسی خیلی فرجال یا شکننده باشه و یکیمون خیلی قوی باشه، بعد از یه مدتی شما هر چیزی که بگی من اشکم در میاد و شما هم ناراحت میشه که چقدر این آدم حساسه یا نازک و نارنجیه و چرا اینجور. پس رابطه من و شما به یه جای مشکلی برخواهد خورد، مگر اینکه دو تایمون تا یک حدی بتونیم این توازن رو داشته باشیم. بعد از این پس این شد چهارمی، مسئله ارتباطات شد. تا روزی که ما این ستای اول رو نداشته باشیم نمیتونیم به چهارمی درست برسیم. دوباره بگیم، اولیش بود بهزیستی، فیزیکال که مسئله جسمی و بدنی ماست. بله. دومیش مسئله فکری یا ذهنی ماست که این در واقع اگه بخوام به عنوان یک کامپیوتر نگاه بکنیم، ما یک سروری رو اینجا داریم که در تماس با بدن داره مانیتور میکنه، داره منیج میکنه، داره مدیریت میکنه این سیستم بدنی رو. پس خودش یه یونیته. حالا اونو ما چجوری میتونیم بهش برسیم؟ فرض کنیم با ادویکیشن، با یادگیری، با دانشیابی، با حافظه رو تقویت کردن، جوری که ما داریم به اصطلاح یک کامپیوتر رو داریم آپدیتش میکنیم، اونجوری باید با قسمت مغزی خودمون روبرو بشیم. چون فکرمون جوری میشه. سومیش در واقع روابطیه که ما وقتی که بدن من با فکر من با دنیای بیرون و با دنیای درون داره رابطه پیدا میکنه، خب یک سری فعل و انفعالاتی به وجود میاد، عکس العملایی که صحبت کردیم به وجود میاد. پس مسئله احساسی قضیه میشه در واقع روزی که بدن من در این دنیای خارج با فکر من در این دنیای خارج و توامن با دنیای داخل خودم کجا هستیم، ما کجا همدیگر رو پیدا میشه یا اینکه جداست. دقیقاً. پس این سومیه میشه در نتیجه اون دوتای اولی. چهارمی میشه نتیجه ستای اولی، که یعنی بعد با ارتباط با کسی دیگه. حالا این سیستم باید ارتباط به کسی. من مثل دوچرخه وقتی با کلاینتام که کار میکنم، عکس یه چرخ رو میکشم با این ستا زر، بعد یه چرخ دیگه هم میکشم، میگم حالا چهارمی اینه که ما این دو تا چرخ رو به هم وصل کنیم، یه دوچرخه درست کنیم. حالا اگه دوچرخه من یه چرخش بادش کم باشه، با دوچرخه شما، با چرخ شما که بادش زیاده، ما با هم نمیتونیم جایی بریم. پس بعد منم بتونم خودم رو به یک جایی برسونم که با بالانس شما یکی باشه که بتونیم حالا پا بزنیم و با هم بریم. پس این شد قسمت چهارم قضیه. قسمت پنجم قضیه رو من بهش میگم recreational، یعنی تفریحی. ما برای این که بتونیم این سیستم رو بتونیم ادامه بدیم، چه شخصی و چه دو نفره یا چه گروهی، باید بتونیم برای خودمون بازی بکنیم، چون بچه انسانی با بازی کردنه که رشد میکنه، چیز یاد میگیره. پس ما بازی کردن رو در طول زندگی هم باید داشته باشیم، یعنی باید به تفریح خودمون برسیم، به حال و هوای
دلخواه خودمون هم توجه داشته باشیم. اینو بعضیا فکر میکنن که کار بدیه اگه بخوام بکنن، در صورتی که کیف زندگی به همین دقیقه آدم همه کارا رو میکنه که به کیف زندگی و تفریحش برسه. در حقیقت من به اون میگم لوبریکیشن چرخ دو چرخه، اون به اصطلاح اون زنجیری که این دو چرخه رو به هم وصل میکنه، این باید بتونه روغنکاری بشه. و اگر ما اون تفریح ها رو نداشته باشیم، اون روغنکاری رو انجام ندیم، خب زندگی خیلی مشکل میشه، زنگ میزنه. بعد از این میریم در قسمت environment یا محیطی. حالا این دو چرخه ما در کجاست؟ توی زیر آفتابه؟ توی بارونه؟ کجا ما داریم نگهداری میکنیم از شخص خودمون یا از این رابطه؟ پس اونجاست که مهم قضیه این است که ببینیم که در کجا داریم زندگی میکنیم. آیا اتاق خوابمون چجوریه؟ میز کارمون چجوریه؟ خونمون چجوریه؟ شهرمون چجوریه؟ کشورمون چجوریه؟ و محیط زیستمون تا حد تمام کره زمین پیش میره. همینجوری که ما باید با آب هم دانش داشته باشیم که چجوری در قبل ما لطف میکنه و ما چه لطفایی در قبلش میکنیم، درخت هم همینطور مسئولش باشیم و طبیعت و مسئول باشیم. پس قسمت انوایرمنتال یا محیطی قضیه هم میشه یکی از این 8 اصولی که ما باید اون توازن رو درش پیدا بکنیم. اوکی؟ کجا هستیم؟ آیا احتیاج داریم که بریم یه خونه 10 میلیون دلاری بخریم و بخوایم این محیط رو برای خودمون درست کنیم، یا میتونیم اون خوشی و لذت رو در یک خونه 500,000 دلاری یا یک کلبه کوچیکی هم داشته باشیم؟ خب این اصل قضیه است. پس حالا رسیدیم بعد تو تعادل قاعدتا باید توی همش به وجود بیاد، یعنی تک به تک، وگرنه این چرخ باز بادش میخوابه و نمیتونه کار بکنه و در نتیجه هر کدوم این قسمت ها باید توازن خود و تعادل خودش رو به دست بیاره. حالا اگه من اینو اگه تو دفترم نگاه بکنین، یه دونه ویل هست که مال یه کشتیه که من 8 تا به اصطلاح چوب داره که اینا به هم وصل شدن. توضیحی که به دوستای عزیزم میدم اینه که این 8 تا باید همقد هم شکل متجانس باشه تا ما بتونیم این چرخ رو بتونیم هدایت بکنیم. پس هر کدوم از این 8 تا به تنهایی باید برای خودشون توازن خودشو داشته باشه که حالا از وصل شدن این 8 تا به هم دیگه ما بتونیم یه سکانی رو داشته باشیم، اون ویل اوف بینگ رو داشته باشیم که بتونیم زندگیمون رو منیج کنیم. فعلا تو به 6مش رسیدیم. وقتی که میفرمایید که بعد اون توازن رو داشته باشیم، دوست دارم اگه بشه برای بینندگان بگیم که چجوری این توازن رو میشه به وجود آورد توی هر کدومشون. مثلا حالا شاید از نظر فیزیکی بدن و جسمانی، خب قاعدتا اگر که بدنمون رو سالم نگه داریم و در هر سنی که هستیم خود به خودمون ضربه نزنیم و سلامت خودمون رو نگه داریم، از نظر خواب، از نظر غذا، از نظر ورزش و کارهایی که داریم انجام میدیم، قاعدتا میشه اولین قسمت و اینی که چجوری اون تعادل و توازن به وجود بیاد. بعد میایم به قسمت فکری میرسیم که قسمت اولی اگه قراره الان میخوایم توضیحشو بدیم، 4 تا عامل من در نظر میگیرم. اون 4 تا عاملی که تو فیزیکی در نظر میگیریم، یکی هست ورزش و تمرین های بدنی، یکی از خوابمون، یکی از غذامون و چهارمی هم هست سکس. برای اینکه مسئله روابط جنسی هم به اندازه اون سه تای دیگه اهمیت داره. اگر کسی واقعا باز میشه شیرینی بقیه‌اش. دقیقاً. اگر مسئله سکس و پول مسئله‌ای است که در تمام این 8 تا همیشه وجود خواهد داشت. یعنی ولی چون ما داریم از پایه صحبت می‌کنیم، سکس رو به عنوان پایه باید بذاریم جزء ضروریات زندگی بدنی. چون اگه بدن ما با اون نزدیکی هم روبرو نشه، یک سری از هورمون‌ها ترشح نمیشه، یک سری از فعل و انفعالات شیمیایی بدن به درستی انجام نمیشه و حالا اونا هم از نظر فیزیکی و هم از نظر منتالی و هم از نظر احساسی اینا دوچار اشکال میکنه. پس این 4 تا میشه قسمت اول. قسمت دومش که راجع به افکارم بود، اونو ما از کودکی زیاد باش روبرو میشیم. چون مدرسه میریم، سیستم هایی رو یاد میگیریم که آموزش به ما میده. الان در سن بالاتر خوشبختانه با وجود اینترنت، کامپیوتر، گوگل کردن، ما همیشه اطلاعات در دسترسمون هست که بخوایم بگیریم. با بازی ها و تمرین های فکری میتونیم همیشه ذهنمون رو بتونیم تقویت بکنیم. پس اون قسمت مغزیش در واقع خیلی ادویکیشنال هست و اینکه ما چه دیتایی رو تو این سیستم وارد بکنیم. قسمتی که اگه اجازه بدین اضافه بکنم به این دیتایی که داره وارد میشه، اینی که ما به هر صورت یه مقدار خیلی زیادی داستان
سرایی میکنیم. یعنی وقتی که دیتا میاد تازه روی اون اطلاعاتی که وارد میشه ما داستانهای خودمون رو هم میذاریم براش. و دقت کردن به اینه که چجوری ما سیستم داستانی رو برای خودمون درست میکنیم که آیا این سیستم داستانی ما رو محدود داره میکنه، داره عذاب میده، آیا بر ضرر ما و اطرافیانمون هست یا برای بهبود ما و اطرافیان هست، من فکر میکنم خیلی خیلی مهمه. چون بعضی موقع ها مدلی که ما این افکار رو با هم دیگه نگه میداریم دائم مثل این میمونه که هی داریم چوب لا چرخ خودمون میکنیم یا آزار میدیم، یا اینی که مدلی فکر میکنیم که انگار دنیا به ضد ماست یا ما به ضد دنیا هستیم و اونجا میبینیم که درون وجود خودمون هی کلنجار میریم، یا طریقی که حتی اطلاعات رو میگیریم این اطلاعات رو جوری در کنار هم استفاده میکنیم که دائم با هم دیگه تضاد داره و بعد در تضادهای زندگیمون مکررن داریم زندگی میکنیم که باز شروع میکنیم به خودآزاری و دیگر آزاری. کاملا درسته. اگر بخوام با لغت مایند، من لغت فارسیش واقعا نمیدونم، مایند شاید ذهنیت بتونیم اسمشو بذاریم که صحبت بکنیم، اون فرمایشی که الان شما کردیم، ما وقتی که با مایندمون داریم کار میکنیم اون هست. اگر بخوایم ولی بشکنیمش و اینو بخوایم تفکیکش بکنیم، شاید یه مقداری بتونیم بگیم که مایند ما هم ایموشناله، هم فیزیکاله و هم منتاله. یعنی در واقع تفاوتی رو که بخوایم قائل بشیم اینه که هر کدوم از اینا در چه ردبندی و درجه ای داره فعالیت میکنه. پس فرمایش شما بسیار متین و درست، از نظر ایموشنالی و منتالی و فیزیکلی تمام اینا داره با همدیگه کار میکنه و اون مایند ما هست. مایند ما فقط مغز ما نیست، مایند ما نحوهی هست که ما مسائل رو دریافتیم، مسائلی هست که روش داریم اضافه میکنیم. برای همین لغت مایندفولنس که این روزا خیلی اسمشو میشنویم، ستای اینا رو داره با همدیگه ترکیب میکنه، هم از نظر بدنی، هم از نظر فکری و هم از نظر احساسی. وقتی ما ورزشی مثل یوگا میکنیم یا مدیتیت میکنیم، هر ستای اینا رو داره آروم میکنه. پس اگه بخوایم اینا رو با همدیگه جدا بکنیم، شاید تفکیکش باشه که ما مغزمون فقط به عنوان یه سرور بخوایم در نظر بگیریم، حالا ایموشن که بیاد روش، اون وقت بریم تو قسمت احساسات و تمام نتیجه گیریایی که کردیم، این نتیجه گیری ها چجوری امروزه داره اون عکس العمل های ما رو به وجود میاره، یا نحوهی که ما داریم به طور بسیار صریح و روشن داریم حال خودمون رو بیان میکنیم و میتونیم در اون رابطه ای که حالا بعدش به وجود میاد کامیونیکیت یا ارتباط برقرار بکنیم. تا حالا اگه بریم به قسمت چهارمی و فرمودید که آیا وسائلش چی هست برای اون برقراری اون ارتباطات، چیزی که من واقعا شخصا خیلی بهش علاقه دارم و سعی میکنم که اشاره بدم، مسئله نحوه برقراری ارتباطه که اون لغتایی است که استفاده میکنیم و این لغت ها بر اساس یک سری احساسات است که ما اگه بتونیم رو تک تک این احساسات لغتی رو بذاریم، حالا میتونیم با هم دیگه بتونیم راجع به یه موضوعی که داره من رو آزار میده یا من رو خوشحال میکنه، با شما بتونم من این رابطه رو برقرار بکنم. و اون وقته که رابطه خیلی روشن و دوستانه هست، اجباری با هم نمیاد و جدا از هم هم نیست. پس ما با هم دیگه میتونیم اون دو توسط کامیونیکیشن درست یا نحوه برقراری ارتباطات بتونیم رابطه رو خوب نگه داریم. این نیت رابطه هم به نظر من خیلی مهمه و وقتی راجع به نیت صحبت میکنم، راجع به اینی که من زمانی که میخوام ارتباط برقرار بکنم و گفتمانی داشته باشم، آیا دارم حق میدم به یک انسان دیگه که جلوی من هست که اون هم حق این رو داشته باشه که نظریه‌ای متفاوت از من داشته باشه، حتی نظریه‌ای باشه که مخالف من باشه، و این حق رو داشته باشه که حرفش رو بزنه و در این مشارکتی که ماها داریم انجام میدیم، حق این رو داشته باشه که مدل خودش دلش بخواد زندگی بکنه. خیلی موقع وقتی گرفتاری ما به وجود میاریم، برای اینکه من فکر میکنم که کسی که در کنار من هست باید مدل من فکر کنه، من کسی هستم که بهترین رو فکر میکنم، علم من، دانش من، تجربیات منه که درسته، و اونجاست که این منیت من، کسی که من هستم و فکر میکنم رو میخوام تحمیل بکنم به اشخاص دیگه.
در اون شرایط گفتمان ها میشکنه و آیا نیت من میتونه این باشه که اشخاصی که اطرافم هستن رو بشناسم برای کسانی که هستن، نه اینه که فقط وسیله هایی هستن که من بخوام ازشون لذت ببرم یا اینی که تحمیل کنم یا کنترلشون کنم یا اون جوری که من میخوام باید منو انترتین کنن. براو. پس در کامیونیکیشن یا برقراری ارتباطات لازم هست که ما کلاریتی یا شفافیت یا وضوح رو داشته باشیم. پس اولا باید نیت خودمون رو بدونیم که اصلا من به چه نیتی وارد این رابطه دارم میشم، متوجه باشم که نیت شما از بودن در این رابطه چی است، و حالا که این رو فهمیدیم به طور وضوح روشنش کردیم، حالا بتونیم اون جوری که دلمون میخواد به این رابطه ادامه بدیم و همون جوری گفتید میتونیم همدیگر رو قبول داشته باشیم یا نداشته باشیم، برای که ما میتونیم به قول آمریکایی‌ها میگن agree to disagree، ما میتونیم با هم موافقت بکنیم که با هم دیگه تفاهم نداریم و این خودش موافقته، برای اینکه حالا من به شما احترام میذارم با عقیده‌ای که شما داری، با دیدگاهی که شما داری، و منم برای خودم اون احترام رو قائلم به اون جایی که هستم. اگه اینو ما بخوایم بزرگترش بکنیم و بیایم در سطح کشورها یا دین‌ها یا فلسفه های فکری پیدا بکنیم، میبینیم که اونجاست که اکثر درد سرا و جنگ ها و مشکلات به وجود میاد، چون که ما دیدگاه های همدیگر رو زیر سوال میبریم. بلا از فقط مهمونی های خانوادگی این شروع میشه تا تازه برسه همون به جامعه و بعد به ممالک و ادیان و و و به قومیت ها، ولی حتی در فضای کوچک خانواده در فرهنگ ما خیلی میبینیم که وقتی آدم ها کنار هم نشستن و دارن صحبت میکنن، صحبت های یک نفر یک حرفی رو میزنه، بگیم آ، نفر بعدی حتما باید این رو رد کنه و بعد بگی نه تو اشتباه میکنی و با اشتباه حالا بس بگم چرا اشتباه میکنی، و بعد نفر سوم هر دوی اونها رو بعد اشتباه بکنه، بعد نفر چهارم میاد یک نفر رو میگیره فقط میفته اون تو که طرفداری بکنه. و در این فضا میبینین که اگر قرار بودش که نیت این اجتماع کردن با هم این بودش که کار کردیم خسته شدیم حالا میخوایم یه گروهی با هم بیایم لذت ببریم از هم دیگه یاد بگیریم در کنار هم زمان خوبی رو داشته باشیم، آخرش بعد از هم دیگه عصبانی میرن خود تازه توی ماشین دارن به همسرشون غر میزنن، دیدی فلانی حرف رو زد، دیدی این کار کرد، من که دیگه نمیخوام با اینا رفت آمد بکنم. و میبینیم این فضا به جای فضای لذت بخشی که ما ها از همدیگه یاد بگیریم و اخبار جدید و یا تئوریای جدید و یا ایده های جدید از همدیگه یاد بگیریم، اون حالت گرفتاری به وجود میاد که تحمیلی میشه. حالا همونطور که فرمودین از فضای کوچک خانواده این شبکه شبکه میره و هر مبحثی رو ما میتونیم استفاده بکنیم که روش بحث بکنیم، بحثی که من درست میگم شما اشتباه میکنیم، تا اینکه من یاد بگیرم از شما. دقیقا همینطور. و مسئله ایگو هست و اون منیتی که ما از خودمون داریم که از سنین خیلی کوچیکی شروع میشه و خودمون رو پیدا میکنیم، خب ما بر اون اساس حالا یک رپرزنتیشن یا تصویر رو از خودمون برای خودمون داریم که اونو میخوایم به دیگران هم ثابت بکنیم و میخوایم خوب خودمون رو به دیگران نشون بدیم، در صورتی که معنی و مفهوم خاصی نداره، فقط ما اون خوب خودمون رو برای خودمون هستیم و اشخاص دیگه هم اون خوب خودشون رو برای خودشون هستن. پس این مسابقه‌ای که ما در مقابل همدیگه انجام میدیم، این مسابقه فقط باز هم سروایوال یا بقا هست، باز هم همون حمله یا گریزی هست که ما بلدیم. بعضی هم تو همین جمع اگه نگاه بکنی میبینید که هیچی نمیگن، صداشون در نمیاد، تو خودشون میریزن، شاید 3-4 تا متلک هم گوش بدن، بعد میرن گلشون رو توی ماشین میکنن، ولی ازشون هیچ صحبتی هم در نمیاد که بخوان حال خودشون رو بیان بکنن، موقعیت خودشون رو بخوان به صراحت و به وضوح بتونن راجبش صحبت کنن. پس تعادل ارتباطی که داریم صحبت میکنیم راجبش، در حقیقت تعادلیه که دو نفر در کنار هم یا اشخاصی که در کنار هم هستن در این ارتباط احترام بذارن به شخصی که ممکنه که عقیدش و رفتارش و شرایطش متفاوت باشه تا ماها، دهینا. و اینی که ممکنه که عقیده خودشون رو میگذارن روی میز و صحبت میکنن، ولی عقیده شناخت اینه که عقیده من یک عقیده است در کنار عقاید دیگه، و بعد این ارتباط رد و بدل شدنش برای یادگیری برای همه ما هست و بزرگ کردن حیطه تجربه هر کدوم ما ها، این کمک میکنه که اون ارتباط در فضای تعادل بیفته.
من اگر که این رو همونطور که فرمودین گسترش بدیم به کل فضای جامعه، به نظر میاد که مثلا هر کدوم ماها یک مسئولیتی داریم که اگر که خودمون رو توی اون فضای تعادل نگه داریم و توازن نگه داریم و حالمون چه از نظر جسمانی، چه از نظر فکری، روحی و ارتباطی، احساسی در فضای تعادل و توازن و سلامت در سلامت. حقیقت سلامت اگر نگه داریم، خب مشخصا جامعهمون هم سالم‌تره. و بعد همین که آماری رو که اول گفتم که جامعه ایران ممکنه که خشمش بالاتر باشه، افسردگیش بالا خیلی باشه، مقدار اعتیادش خیلی، درصد اشخاص که اعتیاد دارن خیلی بالا باشه، در چه یواش یواش سطح جامعه هم میتونه خودش رو به فضای سلامت بیاره تا اینی که انقدر از نظر روحی، روانی و مغزی و ارتباطی بتونه خودشو داغون کنه. چون تو این فضا وقتی که شما بیماری پیدا بکنید، چه از نظر جسمانی چه از نظر روحی احساسی، که اونها هم باز تبدیل میشه به بیماری روانی، باز در سطح خانواده و جامعه و کل جامعه تأثیر بسزایی میذاره و کل ریسورس های جامعه رو میکشه پایین. دقیقا همینطور. لغتی که به نظر من میاد که شاید بتونه یکی از احساساتی باشه که به طور جامعی در فرهنگ ما وجود داره و شاید بتونه یکی از دلایل این آمار باشه، لغت سرخوردگی هست. احساس سرخوردگی رو ما به طور نسبی در فرهنگمون زیاد تجربه میکنیم، برای اینکه اون حد تعارفی رو که انجام میدیم شاید یه مقداری انتظارات ما رو بالا ببره و یه جاهایی که اون چیزی رو که میخوایم نگیریم اون احساس سرخوردگی میکنیم. شاید در جاهایی وقتی که پدر یا مادر یا اون کسانی که مسئول ما بودن، اونها اگه نتونن اون احساسات ما رو بفهمن و در نظر بگیرن و با ما جوری را بیان که ما احساس خوشایندی بکنیم، اونجا احساس سرخوردگی میکنیم. تمام ابیوز ها یا فارسی ابیوز رو من یادم آزار آزارهایی که ما در طول زندگی به همون وارد میشه و نمیتونیم صدایی در موردش داشته باشیم، نمیتونیم با کسی راجبش صحبت بکنیم، تمام اونا باعث سرخوردگی میشه. از نظر اقتصادی، از نظر سیاسی، اگر در محیطهایی باشیم که نتونیم اون آزادیمون رو اونجوری که بخوام داشته باشیم، اونا باعث سرخوردگی میشه. پس این سرخوردگی ما در واقع هی باعث میشه که ما درون خودمون بیشتر فرو بریم که به اون دیپرشن، که خشمم یک نوع افسردگی هست، به اونجا برسیم. خشم در واقع پشت افسردگی، وقتی که ما افسردگی رو نتونیم کاری باش بکنیم، در قبلش باید خشممون رو نشون بدیم. حس ناتوانی هم اگه اجازه بدین من در کنارم بیارم، چون من فکر میکنم که خیلی از اشخاص در فرهنگ ما و در مملکت ما حسشون تجربه ناتوانی اون لحظه است. مثل این میمونه که من چاره ای ندارم، اینو خیلی میشنویم، چاره ای ندارم. یعنی در این چاره نداشتن یا تجسمی که من کاری نمیتونم بکنم، اون حالت فریز به وجود میاد. بعد توی این جایگاه خب خشمی هست که دائم داره به خود و دیگران میره، چون از توی جریان مثل یک حس ناتوانی اون طرف سکش خشم میاد، یعنی قدرتش میشه خشم که من یا کاری نمیتونم بکنم، و از اینکه کاری نمیتونم بکنم قدرتش میشه خشم برام میاد. ولی اگر این خشم رو چون جای درستی ممکنه نتونم به کار ببرم که در عمل کاری انجام بدم، چون ناتوانی رو حس میکنم، مثلا اگر کار نیست و سیستم جوریه که نمیتونم اون کار رو به وجود بیارم، پس احساس ناتوانی میکنه و در کنارش احساس خشم. بعد اون خشم رو یا به خودم دارم میریزم یا به اطرافیانم، و بعد تمام سلسله مراتب ارتباطیم رو میزنم داغون میکنم. بعد که آدما رو پس زدم، بعد میگم دیدی من چون کار نداشتم، پول نداشتم، آدما ول کردن رفتن. نه والله، به خاطر اخلاق بدتون بود آدما گذاشتن رفتن، وگرنه به خاطر پول داشتن نبود. بعد میگه خب چیکار کنم، خب اخلاقم بده، به خاطر اینکه خب مثلا نازم بده، اگه تو هم بودی همین اتفاق میافتاد. و این نیستش که طرف حق نداره که این حرفا رو داره میذاره، ولی اینی که چجوری در این شرایط بتونه سلامت روحی خودش رو برگردونه به خودش، زمانی که به هر صورت واقعیت بیرون این هست و با این واقعیت چجوری میتونه خودش رو سالم نگه داره و بعد جایگاهایی رو پیدا کنه که تواناییشو داره و یا کاری میتونه انجام بده، در حالی که در فضای بزرگتر ممکنه حس کنه که ناتوانه.
چطور فکر میکنین که یک نفر میتونه اون دیدگاه خودش رو شاید تغییر بده که این تعادل رو برای خودش بیاره؟ من فکر کنم من و شما دوتاییمون خوب میدونیم که دلیلی که من و شما تو این کار هستیم و علاقه داریم به کارمون همین قسمت قضیه است که امیدواریم که وجود ما بتونه کمکی رو در این راه باشه، چون که قسمت احساسی قضیه است که ما رو درگیر میکنه و اون احساس ناتوانی و افسردگی رو در ما به وجود میاره، یا برعکسش احساس نگرانی یا تنش رو و اضطراب رو در ما به وجود میاره. پس اگر ما در وهله اول با کمک تراپیست ها، روان درمانگرهایی که دور و برمون هستن بتونیم حداقل یک خودشناسی رو بکنیم، بدونیم که ضعف ما در کدوم قسمت هست، قدرت های ما در کجا هست و چجوری میتونیم اینها رو به اون تعادل برسونیم. خب خوشبختانه ما داریم میبینیم دیگه، اون دوستانی که پهلوی ما میان و ما این سعادت رو داریم که بتونیم در کنارشون این همکاری رو داشته باشیم، میبینیم که چجوری به مرور زمان اینا میتونن اون تجربه های بد رو از سیستم خارج بکنن، تجربه های خوب رو اضافه بکنن و اون تعادلی که ما داریم صحبت میکنیم کم کم داره هی متبرور میشه در جلوی چشم ما و بعد از یه مدتی هم میبینیم که برای خودشون خیلی به خوبی و به زیبایی روابط برقرار میکنن و میرن به دنبال زندگیشون. پس این قسمت خیلی مهمش که من فکر میکنم که لازم هست که من فکر کنم که هر کسی که تو زندگی موفق و سالم هست باید حتما یک مشاوری رو داشته باشه، با کسی که از خودش شاید یه مقداری بیشتر اطلاعات داره. در همینجوری من از نظر حسابداری هم ما مشاورت میکنیم، از نظر قوانین هم ما مشاورت میکنیم، پس از نظر روحی روانی هم اون مشاوره واقعا لازمه و اگر هر کسی اینو انجام بده کمک بزرگی میگیره. اگه بخوایم اونو بذاریم کنار برگردیم باز به مسئله فیزیکی قضیه یا فکری قضیه، من فکر کنم که اون دوتا همون اهمیت رو داره. یعنی کسی که به خودش میرسه، ورزش میکنه، غذاشو داره با دقت درون بدن خودش میذاره، خوابش رو مشاهده میکنه، مسائل جنسیش رو حواسش هست، اون هم خود به خود داره اون توازن رو از پایه داره درست میکنه. چون برای اینکه من بتونم در اون حالت قرار بگیرم مجبور هست، یعنی بدن من ایجاب میکنه که در یک حالت فکری و روحی بهتری قرار بگیرم. پس اگه ما از پایه شروع بکنیم، من شناخت بدنم تو صحبتی که میفرمایید خیلی مهمه، برای اینکه شناخت بدن و اینی که چه زمانی بهترینش رو میتونه زندگی بکنه، یعنی چه ساعتی در روز، چقدر باید حتما بخوابه، چه نوع غذاهایی باید بخوره که بهترینش رو حتی از نظر پرفورمنس، از نظر مغزی، روحی و احساسی و کاربردش بتونه استفاده کنه خیلی مهمه. همینطوره. پس میبینیم که تک تک هر کدوم از این هشتایی که ما داریم صحبت میکنیم تک تکش به اون تعادله کمک میکنه. یعنی حالا اگه من تو ششمی رو رفتیم، اگه به هشتمیش برسیم، میبینیم که رو هشتمیه که در واقع همه چی در نظم میفته. ششمیش به اینجای رسیدیم که ما داشتیم راجع به محیط زیست صحبت میکردیم و جایی که کره زمین نهایت جاییست که دیگه ما مسئولیتمون رو در قبال خود داره مریخ هم میریم. خب نه دیگه، ما فعلا با مریخ و اینا هم جزء فیزیک نگرش میداریم، چون جزء فیزیک شما قبل از اینکه هفتم و هشتم بگین یه خطر میتونیم بگیریم، بعدش هفتم و هشتم رو میتونیم بگیم. بفرمایید، روی خط هستید؟ بله با من هستیم. بله با شما هستیم، روی خط هستید، سوالی داری؟ بله روزتون بخیر خانم دکتر. سلام خانم دکتر. من همطور که علم و دانش و تجربه که شما دارین، انسان ها بعضی ها از طریق شنوانی، بعضی ها از طریق دیدن، بعضی از طریق لمس کردن مسائل رو متوجه میشن و درک میکنن. من مثل خیلی از عزیزانی که از کشورشون دوره وارد جایی شدن که مثلا گرما فلیپینی دوستان دیگه اینجا دارم که مکسیکی هستن و اسپانیش خیلی چیزهای دیگه، منم که ناتوان هستم در زبان مادری که بخش انگلیسی، با یکیشون با ایما اشاری صحبت کردم، با یکی وقتی میرم شاپینگ برشون خرید میکنم، به هر نحوی با حالت دیدن و شنوایی و لمس کردن ارتباط برقرار کنم. شاید نتونسته باشم لامپی روشن کرده باشم برای زور، ولی فکر میکنم شاید تونسته باشم شمعی رو برای روشن کردن محبتی انجام. خیلی خانم دکتر عزیز نازنینم، من نمیگم موفق هستم شدم، ولی اولین کاری که در زندگیم صبح و شب میکنم
شکر خدا میکنم از تمام لحظاتی که به من داد، چه خوبش چه بدش. آیا سوالتون رو مطرح کنید لطفا؟ با دوستان ایرانی داشته باشم ما بعد میفهمین کمی در این مورد با من صحبت کنید با دوستان عزیز. خواهش میکنم. چشم، حتما. مرسی. چشم. من اولا از شما عزیزان دوست دارم اگر که تلفن میفرمایید سوالتون رو مطرح بکنین خوشحال میشیم. اتفاقا چه سوالشون ربط پیدا کرد به شماره صحبت هفت. بله. به شماره هفت بسیاری که ما داشتیم راجع به همین صحبت میگیم که بله. حالا از قسمت فیزیکی و کره زمینی که تا اینجا همش فیزیکی بوده، هر شش تای اولیه این صحبتی که داشتیم میکردیم با مسائل زمین و کره زمین و مسائل فیزیکی ما سر و کار داره، ولی از اینجا به بعد میریم یه، من همیشه مثال ایتی گو هوم رو میگم، دوچرخمون حالا پرواز میکنه میره به طرف گو هوم. آره، میره به طرف شوک‌گذاری و اونجاست که ما داریم با یک دایمنشن، با یک محیط، محوطه دیگه داریم راجبش صحبت میکنیم که چشم ما نمیبینه اینو، گوش ما هم نمیشنوه، یه چیزی هست که ورای مسئله فیزیکی ماست، ولی ما اگر این اعتقاد رو درون خودمون داشته باشیم که ما هم جزئی از این کل هستیم، که ما هم در رابطه با دیگران بدون اینکه بخوایم رابطه رو بیان کنیم، همینجوری که خانم به زیبایی گفتن، با نگاه کردن، با لمس کردن، با فکر کردن، با تاچ کردن، با نشون دادن انسان بودن خودمون، با نشون دادن اینکه ما هم با شما هیچ فرقی رو نداریم، یکی هستیم، از هر کشوری باشیم، از هر ادیانی باشیم، اون قسمت عشقی رو که ما از خودمون داریم نشون میدیم، اون عشق حالا اسمش رو بذاریم اسپریچوالیتی یا عرفان یا وحدت یا هر چیزی که دوست داریم اسمش رو بذاریم، اونجاست که حالا ما با هم دیگه اون رابطه رو در یک لول، در یک سطح دیگه برقرار میکنیم، ولی اونجا هم بلنس میخواد. بله. اونجا هم احتیاج به یک توازنی داره، چون اگه من همه زندگیمو ول کنم و فقط بخوام برم بشینم دعا بکنم و فکر نکنم که حالا کار زندگیم بقیه‌اش چی میشه یا ورزشم چی میشه یا خانواده‌ام چی میشه، خب اون نمیشه. یا اینکه کاری انجام ندم، فقط توی دعا بشینم و کاری انجام ندم، اون بلنسش خب. هست. پس اونجا هم ما اون دعا رو هم لازم داریم، 100% لازم داریم. هشتمی رو نگه دارین چون یک سوال ایشون کردن، میخوام جواب بدیم. یه دونه سوال چیزام داریم، سوال بعدی هم بیاد. سوال بعدی خودش میاد. ولی یکی از صحبتای فرمودن گفتن که من چطوره که با اشخاص دیگه جوری دارم این ارتباط رو برقرار میکنم ولی با دوستان ایرانی برقرار نمیکنم. اوکی، اگه از نظر من باش با کمال نمید. من فکر کنم من میتونم برگردم به حد و حریم و حرمت، برای اینکه ما اول قضیه راجع به حد و حریم و حرمت یا باوندری ها صحبت کردیم. پس ما در جامعه خودمون اگر اون حد و حریم و حرمت رو بین خودمون نمیشناسیم یا برامون یه برداشتایی وجود داره که ایشون بدش میاد، ایشون از من نمیدونم گله داره، اینا که به وجود میاد، حالا ما در قبل اونها ما هم از خودمون عکس العمل نشون میدیم. پس ما هم همونجوری که شما قبلش داشتین گفتین نمیریم رابطه رو نزدیک کنیم، مهم نیست که من پول ندارم، مهم اینه که من یه اتیتود یا رفتار ناراحتی رو در مقابل دیگران ممکنه داشته باشم و اونا دلیلی ندارن که بخوام با من رفت آمد بکنن. پس اگر من از تنهایی خودم رنج میبرم، اگر از نداشتن خودم رنج میبرم، اگر از دور بودن خودم رنج میبرم، خب این رنجی که دارم میبرم و در رابطه با شما هم نشون میدم اینجوری، و اونجاست که شاید این دوست ما بخواد نگاه بکنه که شاید چجوری همونجوری که به زیبایی داره با دیگران داره رابطه برقرار میکنه، این همون زیباییش رو بتونه با بقیه هم، ولو اینکه اونا تاثیر خوبی رو ندارن یا جواب خوبی رو نمیدن. تا دلتون بخواد بر تلفن ها اومده. من فقط یک چیزی رو اضافه بکنم. البته خانم عزیز چون مسئلهتون بسیار خصوصیه، الزاما نمیدونم بگم مال شما چرا این اتفاق میفته. ولی کلی میتونم اینو بگم که بعضی موقع ها ماها وقتی فکر میکنیم که یک فرهنگی رو میشناسیم و قوم خودمون هستن، یک انتظارات به خصوصی رو برای خودمون به وجود میاریم و از اونها انتظار داریم، اونها از ما انتظار دارن که یک خط به خصوص، یک رفت داره به خصوصی رو بکنیم. وقتی که با غریبه ها، کسانی که از فرهنگ دیگه هستن، این مدل شناختی که دوست داریم با بقیه انجام بدیم، باز نگه می‌داریم خودمون رو که از اونها یاد بگیریم و خودمون رو به اونها نشون بدیم، و در این فضای باز بودن و فضایی که دلمون میخواد، میل داریم به اینی که وصل بشیم، این کار اتفاق میفته. ولی با گروه خودمون ممکنه که بیشتر انتظارات و توقعات قدیمیمون میاد در حقیقت جلوی ما رو میگیره. هرچه من پیشنهاد میکنم اون رو هم نگاه بکنیم. با خط بعدی هستیم، اگر لطف کنید سوالتون رو بفرمایید. با عرض سلام به خانم دکتر پوشن عزیزم و آقای دکتر داریوش،
یه سوالی از شما داشتم. من حدود 67 سال سنمه و دیگه اون توانایی گذشته رو ندارم خانم جان. راست میگین، منم همینطور فکر میکنم تو اعمالی که انجام میدم. بله، هیچ کسیم قبول نمی کنه که من واقعا 67 سالمه، مخصوصا بچه ها و شوهرم. واقعا بعضی وقتا دلم میخواد گریه کنم، در این حال که همیشه میخندم، در این حال در حال خیلی بدی باشم، مثلا که من دیسک کمر دارم و کمرم شکسته و چیزه، من نمیدونم چیکار کنم، چطوری با این موضوع کنار بیام. هم دکتر خیلی ممنونم، لطف بکنید که از روی با تلویزیون با ما باشی تا به پاس بود. مرسی عزیزم، شبتون بخیر، قربان شما. مرسی، بفرمایید. خب پس اگه بخوام سوال ایشون هم ربط بدیم به تمام بحثی که داریم میکنیم و هشتمی هم میتونیم ربطش بدیم، اتفاقا خیلی هم خوبه. پس اگر ما همه این هفتایی که صحبت کردیم، جسمی، فکری، احساسی، روابط، تفریحی، محیط زیستی، عرفانی رو داشته باشیم، حالا موقع است که این بالانس ما یا این توازن ما نتیجهش میشه در مورد فاینانشال یا اقتصادی، یا فقط مالی نیست، در واقع ارزش های ما. اگه بخوام من لغت بهتری، شاید ارزشمند بودن ماست، چون تمام ارزش های ما با این هفته قبلی به وجود اومده. پس روزی که ما این ارزش ها رو تجربه بکنیم، در رفتارمون، در برخوردامون به دیگران داشته باشیم، اونجاست که این چرخ ما به حرکتی در میاد که دائما داره مثل یک چرخی که آب از چاه میکشه داره میچرخه و داره کار خودش رو انجام میده، کاری که یه ویل واقعا میکنه. خب اگر بخواد این دوست عزیز ما که 67 سالشون هستن بخواد اون توازن رو نگه داره، پس مجبور هست که به تمام این رکنایی که ما گفتیم تک تک بتونه نگاه بکنه. اگه ورزشش کمتر شده بیشتر بکنه، اگه زیادی ورزش میکنه کمتر بکنه، به نوع کمرش درد میکنه فعلا، دقیقاً کمرش درد میکنه، فیزیوتراپیشو بره، چیز سنگین رو بلند نکنه، کمک بگیره برای خودش در این حالت ها تا حدی که امکان پذیر هست. خب و همینجوری بگیریم بریم تا آخر، به تفریحش اضافه برسه. بکنه، به روابط خانوادگیش برسه. پس تمام اینا رو اگه بتونیم به عنوان مجموعه شروع کنیم، گرد هم جمع بکنیم، نتیجه‌ای که میگیریم همیشه، من اسم اون سنتر ویل بینگ، اون هاب یا اون مرکز چرخ، اسم اونجا رو من گذاشتم ویل بینگ، یعنی بهزیستی ما از اون مرکز میاد که این هشتا با هم دیگه دارن در تماس میچرخن. قسمت دیگه ای رو که راجع به صحبت این خانم بود، من فکر میکنم که یک واقعیتی داره که ما وقتی که بدنمون داره تحلیل میره و سنمون داره زیادتر میشه، که هم خودمون این زجر رو داریم که بتونیم میریم توی یک فضای سوگواری به خصوصی که من یواش یواش بدنم داره تحلیل میره، غیر از اون اطرافیان ما شروع میکنن توی این سوگواری با ما رفتن و دلشون نمیخواد که این اتفاق بیفته. وقتی که شما همسرتون در کنارتون زندگی میکنه، در نتیجه وقتی که شما میرین توی اون تحلیل، یک تأثیری روی زندگی ایشون داره و یا فرزندانتون. از اونجاست که میبینین که شاید اونها مکررن دارن به شما میگن که پاشوی قدمی برای خودت بردار. 67 سالگی درسته که شما انرژی قبلی رو ندارین، ولی یکی که صحبت بکنین با خانوادتون به اینی که واقعیت وجودتون رو بذارید، دوم اینی که شاید که اونها هم در شما یک انرژی به خصوصی میبینن و فکر میکنن که شما دارین گیو اپ میکنین، دارین خودتون رو رها میکنید به اون دردی که وجود داره و به تحلیل رفتن، واسه همین هم هستید دست شما رو میکشن که برین بالاتر و یک کاری برای خودتون بکنید. ولی صادق بودن، من فکر میکنم با خود و بعد صداقتتون رو با خانوادتون استفاده بکنین که بتونن اونها هم قبول بکنن و بپذیرن به اینی که راندومان انرژی شما و کارایی شما چقدر هست و توی اون به خودتون احترام بذارید و اون احترام رو از اونها هم درخواست کنید. مسئله فکریش هم اگه بخوام اضافه بکنیم به این قضیه، اینه که وقتی که ما خودمون از خودمون چه فکری میکنیم، اونم تحت تاثیر قرار میگیره. یعنی هر چقدر که ما در مورد خودمون بهتر فکر کنیم، حالا ما در جایی هستیم که عمر انسانی حدود 15 سال به اوجش اضافه شده. پس ما در 67 سالگی هنوز جایی هستیم که ممکن بود که
جنریشن قبلی ما ممکن بود در 80 سالگی به این حالت خودشون رو حس بکنن. پس تفاوتی که الان وجود داره خیلی زیاده. یه اتفاقی که میفته و دوستانی که رو خط هستید باشید، من الان حتما بهتون رسیدگی میکنم، ولی یه اتفاقی که بر خود من حداقل افتاد، من دیدم که درست من از 50 خورده ای که رد شدم واقعا انرژیم خیلی رفته بود پایین، ولی نمیخواستم به روی خودم بیارم و بعد به خودم صدمه میزدم به خاطر اینه که نمیخواستم، میخواستم تو همون راندوم کار کنم. خب این بی احترامی به فیزیک بدن خودمون و شاید که همین الان کمرتون هم اتفاق افتاده اینه. اون تعادلی که داشتیم صحبت میکردیم اینه که آیا واقعاً کجا این مرز هست که شما میتونید که بهترینتون رو در این سن باشید، بهترینتون رو، و اونجاست که باید کمک بگیرید. شاید فیزیکوتراپی یا کسانی هستن که مشاوره بهتون بدن، کسانی هستن که بدن شما و روحیه شما رو بتونن قوی تر بکنن تا اینی که شما برین توی جایگاهی که دیگه پیر شدم و دیگه به درد میخورم و انرژی ندارم و و و و. مرسی. روی خط هستید، بفرمایید. الو، بفرمایید، روی خط هست. درود بر شما خانم زینی، از جناب آقای صدیق. من سوال فوراً سوالام میکنم. بین فرمایشاتتون اشاره کردیم باید به عقیده مردم احترام بذاریم. ما گاهی دور هم جمع میشیم یا مهمونی ایرانیاست یا با آمریکایی‌ها و یه عده قاطی ما هم میشن که بسیار فاشیستی هستند، بسیار چیه ریسیستن، نجات پرستن یا خیلی خیلی فناتیکن اینا و بلم نمی کنن. یعنی من هم بخوام بگیرن مجلسو، آیا نباید تو زاقشون زد یا باید تحمل کرد؟ احترام به داعش می که احترام گذاشت و با اینایی که برنامه هایی که بعضی وقتا می بینی. و همین سوال منه و بسیار بسیار خرسندم از وقتی که جنوالی خانم زینی برنامه رو اجرا می کنید. شعار مذهبی هم تو این برنامه علمی داده نمیشه. شما هستم خیلی خیلی ممنونم. مرسی، خیلی ممنونم. حرف خیلی خیلی خوبی رو دارن میزنن. میگن که خب درسته که ما هر چقدر بخوایم احترام بذاریم، بالاخره چند نفر هستن که میان و فضای استحقاق احترامو ندارن یا حداقل اصرار دارن که حرفشون رو به کرسی بنشونن. بفرمایید. خب ببینید، مسلما همه جور آدمی دور و بر ما پیدا میشه. این ما هستیم که باید موقعیت خودمون رو در نظر بگیریم، در کجا هستیم، در چه قصدی، اون نیتی که شما فرمودید، با چه نیتی ما اینجا دور هم جمع شدیم. اگر ما در یک جای جمع شدیم که صحبت یک بحث آزاده و هر کسی داره عقیدهشو میگه، کاملا به جز که ما هم در مقابل اون شخص بتونیم عقیده خودمون رو بیان بکنیم و بگیم که این عقیده شما رو برای خود شما محترم برای خودتون نگه دارید، ولی خواهش میکنم اینجا اشاعهش ندین، چون در یه سری آدمای دیگه ممکنه تاثیر بذاریم. پس اینجا ما میتونیم در واقع یک دفاعی رو از اون حقی که وجود داره که ما داریم به عنوان تروت، به عنوان اون چیزی که تمام انسان‌های دنیا در اون مرکزیت دارن، اون احساس عرفانی یا سپریچوال قضیه، از اونجا اگه ما کانکتد باشیم میتونیم دفاع بکنیم. حالا یه جایی هم هست که واقعا اصلا ارزشی نداره، یعنی یک نفر داره انقدر برای خودش داره خودستایی میکنه از اون نحوه دیدگاه فکریش یا میخواد خودش نشون بده، اونجا واقعا ما اگه بخوایم درگیر این قضیه بشیم به غیر از اینکه خودمون رو ناراحت بکنیم چیزی گیرمون نمیاد. پس میتونیم در اونجاها اجازه بدیم که اون شخص اون چیزی که میخواد بگه و ما خودمون رو از اون قسمت یه مقدار مجزا بکنیم و بتونیم خودمون رو منیج بکنیم، مدیریت خودمون رو در دست بگیریم که درگیر یک همچین شخصی نشیم. این نظر من هستن. من فکر میکنم فاشیست تو دنیا زیاده و وقتی که فضا بازه برای اینکه اشخاص صحبت بکنن، خب عقاید فاشیستی ما بیرون میاد. هممون هم تا به یه حدی فاشیست هستیم. من فکر میکنم اگه هر کدوم ماها حداقل مسئول قسمت فاشیستی خودمون بشیم، خیلی بیشتر فضا راحت‌تر میتونه بره. وقت زمانی گیر میکنیم که فاشیستی من با فاشیستی شما متفاوته. اونجاست که به آدما برمیخوره. وگرنه اگر کسی داره اون فضا رو به وجود میاره،
من حداقل عقیدم این نیستش که برم بذارم تو پوزش و ناراحتش بکنم و شروع کنم باهاش بحث کردن همونطور که شما فرمودید. ولی میتونم برگردم بگم که من عقیده ای رو که شما میفرمایین رو قبول ندارم، به خودتون احترام میذارم، به عقیدتون الزاماً باور ندارم و اگر اجازه بدین و مایل باشین دوست دارم که عقیده خودم رو هم مطرح کنم اینجا. و خب عقیدتون رو مطرح میکنین و اگر فضایی نیست که مطرح کنین، من معمولا وقتی که آی دکتر صدیق من تکلیف خودم رو روشن کردم، اگر شنوایی نیست من حرف نمیزنم، برای اینکه حرف من برای من حداقل مهمه. وقتی میدونم گوش شنواست حرف میزنم، وقتی نیست حرف نمیزنم. بعدم که میگن خانم دکتر چرا حرف نمیزنین، برای اینکه میگم فضای شنوایی نیست، شما هر وقت خواستین گوش بدین سکوت میکنین، اجازه میدین من حرف بزنم. ولی اگه من تا میام حرف بزنم شما حرف خودتون رو بزنین، شما آماده نشنیدن یا مایل به شنیدن به گفتار من نیستین. پس چرا من گفتم توی این بازی با شما که شما مثل این میمونه که مثلا میخواین شما مثل ماهیگیری یه دونه پرت میکنین، تا من میام حرف بزنم شما که حرف خودتون رو بزنین. هر وقت مایل بودید حرف من رو بشنوید حتما لطف کنید این فرصت رو بدین و من حرفمو میزنم. در این زمان آدم توی اون حالت پاور استراگل و درگیری نمیفته با آدمهایی که همونطور که شما فرمودین ممکنه که دلشون میخواد سنتر استیج باشن، دلشون میخواد اون فضا رو داشته باشن و حرفشون رو بزنن. ولی اگر شما هم براتون مطرحه که حرفتون زده بشه، درخواست بکنید که فضا باز بشه که گفتمانتون رو بدین. من حتما نباید اول گفته شما رو رد کنم تا حرف خودم رو بزنم. من میتونم حرف خودم رو بزنم. خیلی قشنگ گفتیم. اگه بخوام رب بدیم باز به بحثی که داشتیم راجع به این 8 مورد میکردیم، این بحث به نظر من میره تو قسمت ریلیشنشیپ یا ارتباطات. همونجوری که راجع به ارتباطات میگفتیم، ارتباطات باید خیلی ما از جایگاه خودمون واضح به قضیه نگاه بکنیم و اجازه بدیم طرفم اونجوری که دلش میخواد صحبت چه بکنه، ولی احترام رو باید نگه داریم، نمیتونیم به هم دیگه بی احترامی بکنیم. پس برای اینکه اولش ما بتونیم صحبت رو ادامه بدیم، توی نحوهی که من فکر میکنم کمک بکنه این است که ما در مورد هر انسانی میتونیم یک اکنالجمنت یا یک تأییدی رو پیدا بکنیم که طرف رو از حمله درش بیاریم. پس حتی اگه با یک همچین شخص فاشیستی که داریم صحبت میکنیم، اگه بخوایم یه ذره خلع سلاحش بکنیم، میدونیم متوجهم که از جایی که شما به دنیا نگاه میکنی دنیا اینجوری دیده میشه. بله. نه تاییدش کردیم نه خونساش کردیم، ولی در واقع بهش اجازه دادیم که اون جایی که میخواد باشه و مجبور نیست الان بیاد با ما درگیر بشه. نه. اگه بتونیم از تکنیک های صحبتی درست، مکالمه درست صحبت بکنیم، خیلی از این مسائل قابل حله. اتفاق دیگه ای هم که میفته در کنار گفتمان شما اینه که شاید یک نفر به حالت فاشیستی داره صحبت میکنه، ما هم میخوایم صحبت خودمون رو بکنیم، اون شخص حتی برمیگرده بی‌ادبانه حمله میکنه و اون لحظه حتی شما اگر دوست نداری که تو جنگ بیفتید، حالا اگر دوست داری تو جنگ بیفتید که خب کیفشو بکنید، نوش شده ما میشیم هم قد اونا بله. اگه دوست ندارید که تو جنگ بیفتید، حتی اگر به شما دارن بی احترامی توی مبحثی که داره اتفاق میفته میکنن، میتونید برگردید بگین الان به نظر میاد که گفتمان رفت تو بی ادبی و بی احترامی، در نتیجه میتونیم قطع بکنیم یا میتونید شما لطف بکنید که فضا رو باز کنید تا بتونید سخن من رو هم بشنوید بدون اینی که بهتون بر بخوره یا ناراحت بشید. اینی که من فضا رو مکررن آماده بکنم برای صلح، بالاخره من هم نقشی دارم درش و میتونم هم نقشی داشته باشم در علو دادن و جنگ درست کردن و نفاق. این نفاق به وجود آوردن. در چه من فقط رو خودم کنترل دارم، در چه شما رو هر کسی فقط رو خودش کنترل داره. قسمت خودتون رو اگه بتونین توی یک فضای تعادلی بیارین، بقیه دنیا کار خودشون رو قرار بکنن اطراف شما، شما هیچ کنترلی رو اونا ندارین. چون فرصت یه کمی دیگه هست و خطی هم فعلا نداری، این هشتمی رو دوباره بفهم، چون هشتمی خیلی زیاده، هشتمی خیلی هم مهمه. در واقع هشتمی مجموعه تمام زحمت هایی است که ما در قبل دیگه میکشیم و اینجا اون اگه به عنوان یه ساعت اینو نگاش بکنیم، چرخهای مختلف داره میچرخه تا بتونین عقربه اصلی رو بچرخونه و بتونه به ما زمان رو بگه. اوکی؟ پس نهایت قضیه ما به خاطر همه کارهایی که میکنیم بازدهش روزی انجام میشه که اینا تک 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 تاثیرگذار رو هم باشن و حالا اون آخری بتونه اینو وزنه رو بچرخونه که ما بتونیم این چرخ رو بچرخونیم. و اون چی است؟ اسمش ارزشمندی یا
فاینانشال من اسمش گذاشتم به دلیل اینکه مسئله مالی ما هم در گروه این هست. یعنی روزی که ما شما از سکس شروع کردین به مسئله مالی ختم کردیم از اول تا آخر. دقیقاً. مسئله مالی قضیه این است که تا روزی که ما با خودمون در اون تعادل نباشیم، شما بیشترین پول دنیا رو داشته باش، اینکه شب خوب نخواب، سلامت تو دست بده، اعصابت خورد، نمیدونم با خانوادت مشکل داشته باش، میدونیم دوره برمون من شما زیاد میبینیم اینا رو. و اینی که این تئوری که برصد اگر اونطوری بود تمام کسایی که لاتاری برده بودن باید خوشحال میبودن، تمام کسایی که بیلیونر بودن باید خوشحال میبودن، در حالی که نیست. یعنی افسردگی تو اونها خیلی هم زیاد هست. ولی فاینانشالی که ما اون موقعی که این هفته رو انجام میدیم به دست میاریم یه چیزی هست که بسنده ماست. یعنی ما رو در اون جایی که هستیم رضایت میکنه، دقیقاً به ما اون مقداری رو که لازم داریم رو میرسونه، حتی شاید بیشتر هم برسونه و انرژی ما رو دنبال میکنه که ما بتونیم همین نحوه زندگی رو مجددا تکرار بکنیم. یعنی واقعا گیفتیه که در خلقت این وجود داره، یه چیزی نیست که ما اصلا از خودمون بخوایم در بیاریم. تمام اینا رو اگه شما در من الان یه کلاس شاهنامه برداشتم، وقتی که ما میریم توی شاهنامه رو داریم نگاه میکنیم، تمام این زبان کدهایی که داره میده دقیقاً راجع به این هست که چجوری این وجود ما از یک جایی داره میاد که تمام این نیروها درش هدیه گذاشته شده و فقط ما هستیم که باید این هدایا رو که در وجود خودمون هست دریافت بکنیم و به اجرا بذاریم. پس هشتمی میشه در واقع مجموعه این هدایایی که در وجود ما هست، روزی که ما اینا رو باز کردیم و ازشون لذت بردیم، حالا یک زندگی خوب و شاد و خوشحال رو تو هشتمی پیدا میکنیم. من شاید در کنار همه صحبتایی که شما فرمودین میخوام فقط از دوستان تقاضا بکنم و واقعا مسئول این نوع تعادل پیدا کردن هستیم. این نیستش که من زندگی جوری انجام بدم که انتظار داشته باشم دنیا برای من این تعادل رو بیاره. دنیا وظیفه ای نداره که برای من هیچی بیاره. دنیا سختم هست، سخته و میگم مثلا وظیفه ای نداره. در نتیجه اتفاقی که میفته که من مسئولم که تمام این فضاها رو جور بکنم که بتونم تعادل خودم رو به وجود بیارم. اگه هر کدوم از ماها این 7 بیلیون و نصف که در دنیا در کره زمین حداقل هستیم بتونیم مسئولیت خودمون رو قبول بکنیم و به فرزندانمون یاد بدیم که مسئولیت خودشون رو قبول کنن، در اون شرایطی که من فکر میکنم تعادلی که به وجود میاد در ارتباطی که داریم خیلی خیلی بازتر و قویتر میشه و از اونجاست که میتونیم که در کنار هم رشد کنیم و اجتماع سالمتری رو به وجود بیاریم. وقتی اجتماع سالمتره، سیاست سالمتره، حکومت سالمتره، روابط مملکت‌ها سالمتره و تمام اینها سلامت خودش رو میتونه حفظ بکنه. یک، دو، غیر از این که مسئول خودم باشم کار دیگه ای نمیتونم بکنم، چون نمیتونم که کسی دیگه ای رو کنترل کنم یا تحمیل بکنم. در نتیجه اول آخرش برمیگرده به من و این 8 موردی که دکتر صدیق فرمودن. ممنونم از اینی که سرچشمه و کل کاری رو که تا حالا انجام دادین، ریسرچ کردین و هر روز در کلینیکتون دارین استفاده میکنین و لطف کردین آوردین برای بینندگان ما. مرسی از اینی که این 3 هفته قبل اجازه دادید که در خدمتتون باشم. جناب دکتر ریاضتی هفته دیگه با شما خواهند بود، البته من هنوز مهمون ایشون گهگداری خواهم بود و در کنار شما عزیزان خواهم بود. مرسی از اینی که شنواییتون رو با قلبتون به ما دادید. روز و شبتون خوش. مرسی از توجهتون.